آقا من پنجم ابتدایی یه همکلاسی داشتم، این هر روز میومد سر کلاس سر صورتش کبود بود، هر روز بابا اینو کتک میزد. اینو من برای بابام تعریف کردم، گفتم یه بار بیارمش خونه. گفت آره پسرم بیارش، یه چند روز اصلا خونه ما بمونه، از اون فضا دور باشه و اینا. گفتم باشه. فرداش شد ما اینو دعوت کردیم خونه، با هم مدرسه تموم شد رفتیم سمت خونه، نهار خوردیم و اینا، شروع کردیم بازی کردن. یهو پسر بخت برگشته پاش رفت رو کنترل تلویزیون ما شکست. آقا چشت روز بعد نبینه. بابام جفتمون رو 1 ساعت مثل سگ کتک زد. بعد جفتمون فرار میکردیم، نمیتونست جفتمون رو با هم بگیره. پاشو گذاشت رو سر پسر فرار نکنه، از این برم با مش میزد تو سر من. همونجوری تو همون حالت پای بابام رو سرش بود، پسر نگام کرد داشت گریه میکرد. گفت فرمزیار خدا شاهد ریدم تو دهنت، تو حالا اینجوری از بابام کتک نخورده بودم. الهی مادرت منات ببینه، ببخشی غلط کردم. این تا خالی نشه ما رو بل نمیکنه، یه ذره تحمل کن. خدایا